سلام درود دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. حسین زینی هستم، به کانالم خوش اومدید. امروز اومدیم با اولین ویدیوی کانال و شروع دوباره این کانال و معرفی یه رمان جذاب و ترسناک به اسم خانه پیش از تاریکی. امیدوارم که از این ویدیو لذت ببرید. خب دوستان، همونطوری که گفتیم اولین ویدیوی یوتیوب رو میخوایم با معرفی یه رمان بسیار جذاب به اسم خانه پیش از تاریکی شروع کنیم. قبل از اینکه ویدیو رو شروع کنیم خوشحال میشم که کانال ما رو سابسکرایب کنید، زنگوله نوتیفیکیشن رو بزنید و اگه دوست داشتید ویدیو رو لایک کنید. ممنون از همگی و بریم به سراغ معرفی کتاب. دوستان، این کتاب در مورد دختری به اسم مگی هولته که 25 سال پیش وقتی فقط 5 سالش بود به یه عمارت ویکتوریایی، یه خونه خیلی بزرگ نقل مکان میکنن با پدر مادرش به اسم سرای بانبری. خونه‌ای که خیلی بزرگه و قیمت خیلی مناسبی داره و کلی اسباب اساسی گرون قیمت مثل پیانو و خیلی چیزای دیگه از صاحبای قبل اینجا مونده براش. خانمی که این خونه رو به اینو معرفی کرد انقدر تعریف تمجید میکنه از این خونه که پدر خانواده ترغیب میشه این خونه رو خلاصه میگیرن. اما این اقامت فقط 20 روز طول میکشه و اتفاقات خیلی وحشتناکی تو این خونه میفته و باعث میشه که یک شب اینا به صورت ناگهانی از این خونه فرار کنن. بعد از این داستان پدر مگی تصمیم میگیره که یک کتاب ماورالطبیعه، یه رمان ماورالطبیعه بنویسه به اسم خانه وحشت که یه پولی در بیارن، چون خیلی وضعشون بده. بعد از اینکه اون خونه رو خریدن خیلی وضعشون بده. کتاب ماورالطبیعه خیلی میگیره، خیلی موفق میشه، همه تو کشور ازش حرف میزنن. اما مگی اعتقاد داره که این کتاب حرفای پدرش دروغ بوده و فقط برای پول در آوردنشون بوده. حالا مگی 30 سالشه و اعتقاد داره وقتی که میمیره و داستانش تموم میشه و حالا چندین بار از پدرش از مادرش خواهش میکنه که به من بگید ماجرا رو، اون داستان واقعی بوده، اصلا اونجا چه اتفاق افتاده، چون هیچ یادش نیست، فقط اون کتاب میتونه بخونه. اما هیچ وقت بهش جواب قانع کننده و درستی نمیگن که آقا واقعا اونجا اون شب چی شده، چه اتفاقی افتاده که اینا نصف شب از اون خونه زدن بیرون و فرار کردن. و حالا که پدرش فوت میکنه متوجه میشه که سرای بانبری و پدرش نفروخته و تازه هر سال به اونجا دقیقا همون روزی که اون خونه رو ترک کردن سر میزن. حالا مگی طراح داخلی و اعتقاد داره که هر خانه داستانی داره و رازی برای فاش کردن و تصمیم میگیره که به اون خونه برگرده و راز اون اتفاقی که باعث شد اون شب اون فرار ترسناک رو داشته باشن ببینه اون شب چه اتفاقی واقعا افتاد، چون پدر مادرش هیچی بهش نمیگن و هیچ کسی نداره که بهش حقیقت رو بگه. اما کم کم میفهمه که حرفای پدرش تو اون کتاب که در مورد روح بود، در مورد اون اتفاقات ترسناک بود که این خونه ارواح و اینا، میفهمه که این حرفا هم چین الکی هم نبوده، یه داستانی داشته. بعد میگرده بعد از 25 سال به اون خونه و میخواد بفهمه چی میشه. اما اتفاقایی میفته، اتفاقای خیلی ترسناکی میفته که باید بخونید و بفهمید حالا واقعا چی شده. اتفاقای خیلی ترسناکی میفته، مثلا وقتی یه در کابینت رو وا میکنه دفعه میبینه که یه اسکلت میفته رو زمین. حالا این نظر خودم بخوایم واقعا رمان جذابی بود، من خیلی دوست داشتم. من خیلی رمانای جنایی و حالا ترسناک و اینا خیلی دوست دارم، خیلی هم خوندم، ولی این به جرئت میتونم بگم یکی از بهتریناش بود. واقعا لذت بردم موقع خوندنش، خیلی قشنگ بود و این نویسندش هم رایلی ساجر نویسنده خیلی خوبیه. چند تا کتاب دیگه هم داره که ترجمه شده، حتما اون رو هم بخونید، اگه خوندم خودم معرفی میکنم. اما در این کتاب اینو بگم که واقعا ترسناکه. یعنی من اون شبی که تمومش کردم همش خدا شده، اون شب همش برنگشتم پشتم رو نگاه میکردم، یعنی همش میترسیدم. واقعا دارم بهتون میگم که این رمان رو از دست ندید. خانه پیش از تاریکی، اینم جلدش، اینم پشتش. خلاصه این کتاب رو حتما بخونید. حرف آخرم این که اگر کتاب ترسناک دوست داری، کتاب معمایی و رازآلود دوست داری، حتما این کتاب خانه پیش از تاریکی رو از دست ندید. منتظر ویدیوهای بعدیم باشید. کلی ویدیوهای خوب قرار بذارم تو همه سبکی، تو هر چیزی که دارم، کتاب، هر چیزی که دارم و فکر میکنم که جالبه براتون میذارم. امیدوارم از ویدیو خوشتون اومده باشه. ممنونم، مرسی.